بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعین و من تبعهم بإحسان إلى يوم الدین. دوستان عزیز، بینندگان گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ما در خدمت شما عزیزان قرار داریم در برنامه زیبای جدیدی که او را خدمت شما انشاءالله عرض میکنیم. شگفتی های آفرینش. این موضوع را به خاطر ازی اختیار کردیم که خداوند در این جهان مخلوقات مختلف را آفریده است و هر مخلوق خداوند دارای عجایب و غرایب هست که هر مخلوق خداوند در او عجایب موجود است که شاید ما انسان ها او را درک کنیم، ببینیم و یا درک نکنیم و یا نبینیم، ولی هست در مخلوقات خداوند همون عجایبی که ما را به قدرت لایتناهی خداوند میرساند. وقتی که ما یک چیز زیبا را میبینیم دلالت به چی میکند؟ به زیبایی خالق از او میکند. یک مخلوق زیبا را میبینیم دلالت به زیبایی خالق از او میکند. خداوند متعال در قرآن عظیم شان میفرماید فتبارک الله احسن الخالقین. فتبارک الله احسن الخالقین، یعنی با برکت هست خداوند متعال که احسن الخالقین هست، بهترین آفریدگار هست، بهترین آفریدگار هست. دوستان عزیز، ما هم در همین برنامه همین مسائل ذکر میکنیم. شگفتی های آفرینش خداوند، عجایب مخلوقات خداوند یا عجایب خلق الله. در مخلوقات خداوند چه عجایبی هست؟ اگر هر مخلوق ما میبینیم بدون شک هزاران میلیون ها عجایب و شگفتی های در مخلوقات خداوند هست. لذا در قرآن عظیم شان ما همیشه وقتی که میبینیم خداوند متعال انسانها را به دو چیز متوجه میسازد. انسان خداوند آفریده است و این انسان به خاطر یک هدف آفریده شده است. او هدف آفرینش انسان چیست؟ است که بندگی خدا را بکند، عبادت و بندگی و طاعت خداوند متعال بکند. یعنی انسان یک مخلوق بیهوده ای نیست. افحسبتم انما خلقناکم عبثا و انکم الینا لا ترجعون فتعال الله الملك الحق. آیا شما گمان میکنین که شما بیهوده آفریده شدین؟ افحسبتم انما خلقناکم عبثا، که ما شما را بیهوده آفریدیم به خاطر خوردن و نوشیدن و خواب کردن و به خاطر ازی آفریده شده؟ نه خیر. انسان به خاطر هدف بزرگ آفریده شده است که او هدف چیست؟ بندگی خداوند است، رسالت الهی است، حکم خداوند است، حکم روایی نظام الهی در روی زمین هست. لذا خداوند متعال انسان خلیفه در روی زمین قرار داد. و اذ قال ربک للملائکه انی جعل فی الارض خلیفه. وقتی که خداوند به فرشتگان فرمود که من در روی زمین یک خلیفه را می آفرم، پیدا می کنم، انتخاب می کنم. فی الارض خلیفه. خلافت چیست؟ خلافت به معنی مسئولیت هست. این انسانی که خداوند در روی زمین می آفرد را، او چیست؟ یک مخلوق است که یک با مسئولیت هست. خداوند برایش مسئولیت ها را هم می دهد که او خلافت زمین هست، آبادی زمین هست، عمران زمین هست، عمران و آبادی معنوی و حسی و فیزیکی. هم زمین باید معنوی آباد شود به چی؟ به حکم خداوند، به دین خداوند. و هم عمران فیزیکی و حسی است که در زمین انسان ها به اساس پیشرفت و ترقی و تکنولوژی زمین چی میکنن؟ آباد میکنن. پس دوستان، هدف ما چی است؟ هدف ما است که خداوند
انسان به خاطر یک رسالت بزرگی در روی زمین آفریده است که او چیست؟ طاعت و بندگی خداوند است. او طاعت و بندگی خداوند است و انسان یکی از مخلوقات خداوند است. در قرآن عظیمشان وقتی که ما فکر میکنیم، خداوند انسان دائم متوجه میسازد. انسان دو نوع مخلوقی است در روی زمین، یعنی انسان ها به دو بخش تقسیم میشن. یکی انسان های مؤمن هست و یکی انسان های غیر مؤمن هست، یعنی کافر هستند. کافر مؤمن. لذا قرآن کریم همین دو واژه را استعمال کرده است، یا انسان کافر می باشد یا مؤمن می باشد. وسط چیزی موجود نیست. یا مؤمن هستند که به بهشت می روند، یا کافرها هستند که به جهنم می روند. انسان های بعدی که مثلا مشرک هستند یا منافق هستند، اونها هم در همین کاتگوری شامل میشن که مشرکین و منافقینی که نفاق اعتقادی دارن، جای اونها هم جهنم است. ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار. پس واژه قرآنی برای انسان ها در قرآن کریم برای انسان ها دو واژه استعمال شده است، واژه کافر و واژه مؤمن. مؤمنان را خداوند مژده بهشت داده است و کافرها را خداوند وعده جهنم داده است. که اگر کسی از دنیا در دنیا بود در حالت کفر و در حالت کفر از دنیا رفت، جایش جهنم است. جایش جهنم است و مؤمنان جایشان بهشت است. پس دوستان عزیز، در این دو مخلوق یا در این دو نوع انسان ها، مؤمنان عقیدهشان است که این جهان خداوند آفریده است. آفریدگار جهان خداوند است و خداوند ذات واحد و لا شریک است. این مسئله تمام است که مؤمنان همشان به این معتقد هستند که آفریدگار جهان خداوند است. کافرها چی است؟ کافرها عقیدهشان است که در این جهان خالق وجود ندارد. این جهان خداوند نیافریده است، این طبیعت آفریده است. که ملحدین هم میگویند یا الحاد میگویند، کسانی که از وجود خداوند منکر هستند. کسانی که از وجود خداوند منکر هستند اونها ملاحده هستند. ملاحده چی میگویند؟ انسان ملحد کسی است که از وجود خداوند منکر هست. اونها یک عقیده را دارند که این جهان خالق ندارد، این جهان آفریدگار ندارد. پس کی آفریده است این جهان؟ این جهان میگه طبیعت آفریده است. این هم انسان است که یک عقیده را دارد. در زمان پیامبر صلی الله علیه وسلم یکی از بزرگا و سنادید قریش میگه وقتی که پیامبر صلی اونها را دعوت داد به اسلام که اسلام قبول کنند، در اسلام داخل شوند، و در پهلوی از میگفت که قرآن حق است، کتاب خداوند است، من پیغمبر خدا هستم، مرا خداوند متعال پیغمبر آخر زمان، خاتم الانبیاء و المرسلین قرار داده است. ایمان بیارین جایتان بهشت است، اگر ایمان نیاوردین جایتان جهنم است. بعضی مشرکین این دعوت پیامبر علیه السلام به مسخره می گرفتن، تمسخر می کردن، استهزا می کردن که ای محمد تو از چی صحبت می کنی؟ می گوید وقتی که یکی از مشرکین دعوت پیامبر صلی الله علیه و شنید، آمد یک استخوان پوسیده را آورد و او را در دست خود خاک نمود، یعنی او را همیشه پودر ساخت. یک استخوان پوسیده او را آورد در دست خود را پودر ساخت، همیشه خاک ساخت، او را در هوا پاشید و همش تیت و پاشان شد. این مشرک برای پیامبر صلی الله علیه و سلم چی میگوید؟ کیف یحیی الله العظام و هی رمیم؟
کیف یحیی العظام وهی رمیم. ای محمد تو که به ایمان داری که خدا هست، این استخوان پوسیده که او را ریز ریز کردم و او را پاشاندم در چی؟ در همین هوا. کیف یحیی العظام وهی رمیم. این خدای چطور میگه امی استخوان‌های پوسیده را دوباره جمع میکند و او را یک جا میسازد و دوباره از او انسان درست میشود و دوباره او زنده میشود. یعنی به شکل تمسخر ای گپ زد. خداوند متعال در جواب گفت که قل یحییها الذی انشأها اول مره وهو بكل خلق قدیر علیم. تو برشان در جواب بگو یحییها الذی انشأها اول مره، همین استخوان‌های پوسیده را که تو او را ریز ریز کردی و رو یعنی پاش دادی در هوا، خداوند او را دوباره زندگی یک جا میکند. یحییها الذی انشأها اول مره، که در اول او را ساخته بود، در اول او را درست کرده بود، در اول او را جور کرده بود، دوباره میتواند که او را هم زنده بسازد. این عقیده کی بود؟ عقیده کافرها بود. منکر بودن از وجود خداوند، منکر بودن از دوباره زنده شدن انسان ها. انسان میگه همانند گیاه می روید، دوباره زرد می شود، خشک می شود و از بین می رود. به عقیده بودن که انسان ها همانند گیاه هستند، می رویند و دوباره می میرند، کدام معاد وجود ندارد، دوباره زنده شدن وجود ندارد. میگه عقیده درست نیست. این انسان ها را انسان های ملحد میگویند، یا ملاحده یا کفار، کسانی که از وجود خدا منکر هستند، کسانی که به آفرینش جهان معتقد نیستند. میگن این جهان طبیعت آفریده است. اگر بگوین که طبیعت کی آفریده است؟ طبیعت خودش خدا آفریده است. چطور یک چیز خودش خدا می آفرد؟ یعنی عقیده خلاف عقل و منطق. در این رابطه یک داستان مشهورش از امام ابو حنیفه رحمه الله که یکی از ائمه اربعه بود و یکی از علمای برجسته بود در رابطه با استدلال با منکرین وجود خداوند. این در زمان امام ابو حنیفه رحمت الله علیه وقتی که کفار می آمدن و از وجود خداوند منکر می بود، وقتی که امام ابو حنیفه با اونها مناظره می کرد، اونها را به قناعت می دادن که نه خیر، عقیده شما باطل است، عقیده وجود خداوند حق است و راست است. در این جهان یک خداوند وجود دارد که او آفریدگار جهان است. یکی از منکرین یا همین ملاحده نزد امام ابو حنیفه آمد که از خداوند منکر بود، از وجود خداوند. گفت که ای امام، تو چطور ثابت میسازی که این جهان خداوند آفریده است؟ دلیلش چیست؟ امام ابو حنیفه علی مثلا یا هر مسلمان در هر عصر و زمانی که باشد، یک کسی که از وجود خداوند منکر باشد، تو نمیتونی که مثلا بر از او آیت بخوانی، حدیث بخوانی و او را قناعت بدی به تلاوت احادیث، تلاوت آیت قرآن کریم، چرا که او نه به حدیث ایمان دارد، نه به قرآن ایمان دارد، نه به آیات قرآنی، نه به خداوند. باید با انسانی که منکر هست از وجود خداوند دلایل عقلی و منطقی رو بگویی تا او قانع شود. دلایل عقلی و منطقی رو. امام ابو حنیفه برای شخص گفت که بشه. وقتی که نشست برش گفت که من یک روز در پهلوی دریا نشسته بودم، دیدم یک درخت خودش اره شد، یعنی قطع شد. من میبینم و همین وقتی که درخت قطع شد از او تخته های درست شد. این تخته ها آهسته آهسته با هم چسبیدن و بعد از او دیدم که مال در همون، یعنی از او کشتی ساخته شد و دیدم که در او مال انداخته شد و همین کشتی خودش حرکت کرد از این سمت دریا به او سمت دریا
و در اونجا اما مال و باری که بود دوره خالی کردن، خالی کرده شد. این شخص ملحد به امام ابو حنیفه میگه ای ابو حنیفه تو خو یک گپی رزدی که خلاف عقل و منطق هست. این چطور ممکن هست که یک درخت خودش قطع شود یا اره شود، بعد از او تخته های درست شود، بعد از این تخته ها با هم چسبانده شوند، بعد از او کشتی درست شود، بعد از او کشتی خودش حرکت بکند، دو مال بار می شود و این مال از این قسمت دریا به او قسمت دریا انتقال می یابد. یعنی امام ابو حنیفه رحمت الله علیه خواست که این قانی بسازد با چی؟ با وجود خداوند. وقتی که این انسان ملحد و کافر این مثال ابو حنیفه رد کرد که این کار ناممکن است، در اینجا بود که امام ابو حنیفه برش میگوید وقتی که موضوع یک کشتی که بسیار یک موضوع کوچکی هست تو از این منکر شدی که این ناممکن هست، پس چطور ناممکن است که این جهان زیبا، این جهان بزرگ، این جهان منظم بدون خالق آفریده شده باشد؟ آیا ممکن هست؟ این جهانی که در بالای ما آسمان هست، در وسط آسمان آفتاب است که در روز طلوع می کند، در شب مهتاب است که در شب طلوع می کند، این زمین که به اساس یک نظام خاصی موجود هست و این حرکت آفتاب، حرکت مهتاب، حرکت ستاره ها که بسیار به شکل منظم در حرکت هستند، چطور ممکن است که بدون خالقی چیزها صورت بگیرد؟ ناممکن هست. همینجا بود که همون انسان ملحد ایمان آورد که واقعا این گپ درست است که این جهان با این نظم و نسقش بدون خالق ناممکن هست. ناممکن بودن به چی است؟ به ایمان است دوستا. ببینین امروز علم ثابت کرده است، علم میگوید که آفتابی که در صبح طلوع میکند در وقت صبح و در وقت مغرب غروب میکند، اگر آفتاب از مسیرش یا از مدارش کمی به زمین نزدیک شود، از شدت حرارت آفتاب این زمین در میگیرد، میسوزد. یا اگر آفتاب کمی از مدارش دور شود، این زمین از شدت برودت و سردی منجمد می شود. پس چطور این آسمان در یک مدار واحد منظم حرکت می کند که نه از مدارش خارج شود و نه به زمین نزدیک شود؟ بدون خالق این کار ناممکن هست. پس دوستان عزیز، هدف ما بود که این جهان بدون خالق ناممکن هست. پس کسایی که ایمان ندارن که در این جهان خالق است، اونها باید معتقد باشند که نه خیر، در این جهان خالقی هست که مدبر این جهان هست، نظم این جهان به دست از او است، تدبیر این جهان به دست از او است و همون خالق است که هر چیز بخواد او کار صورت میگیرد. پس دوستان عزیز، به شکل مقدمه بعضی مسائلی بود که در رابطه به شگفتی های آفرینش جهان خدمت شما عرض کردیم و در آینده انشاءالله مسائل جدید دیگر را خدمت شما عرض میکنیم. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه وسلم.